من بس که چشات بارونیه نداری جونی به بدن ستاره شبای من برای من روشن بمون من التماست میکنم پر نکشو با من بمون وای از این نفرات وای از نگات وای هم دلم یارال ننم جز بر میخوام مدينة مرال يواش غيود مزارنا بالسنين يرالدين يا مالي Yüreğim çok yanar Eyvah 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 yanam eyvah